عرضم به حضورتون که ما امروز ساعت 5:30 صبح خیلی یهویی تصمیم گرفتیم پاشیم بریم بانه. چرا؟ چون که می‌خواستیم برای کتاب فروشی وسایل مورد نیاز مهر رو خرید بزنیم، ولی گفتیم قبل از اینکه بریم تهران یه سر به بانه بزنیم ببینیم قیمتاش چجوریه و تنوع جنسشون تا چه حده. بین راه یه صبحونه مختصری خوردیم و افسانه‌ها میگن که من وسط راه دیوونه شده بودم. خب بالاخره رسیدیم بانه. جاده پر سرعتگیر بود و من واقعا علتشو نمیدونم. حالا شما اگه میدونی تو کامنت ها بهم بگید دیگه. بازار تا حدی باز بود، بیشتر مغازه بسته بودن چون که جمعه بود دیگه. ما هم دیگه جمعه فقط فرصت داریم. بعد سوختگیری رفتیم سراغ خرید برای کتاب فروشی و بعد اینکه خرید کتاب فروشی تموم شد من تصمیم گرفتم یه سر به لباس فروشی هم بزنم تا از قیمت‌های عمده لباسام باخبر بشم. برای آنلاین شاپ هم که قیمت‌ها باور می‌کنید بچه‌ها نزدیک 100 تومن اختلاف قیمت داشت با بیرون.